mehrobod.com تقدیم میکند. سرپرستی ما انسی کمپانیا. دو جوان با هم دیگر دوست بودند و با هم دیگر در یک مؤسسه تحصیل میکردند و یکی پسری ثروتمند و یکی پسری عائله فقیری بود که در جوانیش از پدر محروم گشت. با مادری نابینایش یک جا زندگی میکرد و پسری ثروتمندی بود که در عائله ثروتمند شاهانه زندگی میکرد و این دو جوان با همدیگر دوست بودند، با همدیگر یک جا تحصیل میکردند و روزی پسری ثروتمند زادروز داشت. در خانه اشان جشن میگرفتند و یک جایه با مهمانها سر و جمع بودند و این پسری فقیر خواست که با تبریکات دوستش وارد خانه دوست شود. در را کوبید و مادر این پسر در را گشاد. دید که پسر فقیر دوست پسرش و در تن لباسهای کندگی و با چشمان علب و سوی آن پسر گشت و دید و آن را از در بیرون کرد که تا که مهمانهای آنها ناراحت نشوند. و این پسر فقیر از در خانه دوستش گریان و نالان به خانه اشان آمد و مادر او را پرسید: پسرم تو چی کار کردی؟ و نخواست که عیبی دوستش را به سوی مادرش افشا کند. و آن حالت بود که پسری ثروتمند به سوی دوستش آمده آن را دید که مادرش را به سوی بیرون دستش را قپیده می برارد تا اینکه هوای تازه بگیرد و با سوی دوستش داد زده می گوید: ای دوستم تو چی کار میکنی؟ و می گوید که مادرم را به سوی بیرون می آرم تا اینکه مادرم نفسی تازه بکشد. چی مادرت کور است مگر که تو دستی او را می خپی؟ بله می گوید مادری من از روزی که پدرم را از دست داد از غمهای پدرم از چشمان محروم گشت. و غضب‌آلود شده می گوید که نباشم من یک ساعت پس در باغ بابایم تو را نگاه میکنم که تا اینکه با سیبچینی می رویم تو مرا یاردم کنی. بله می گوید دوستم تو رو، لیکن من بعد از یک ساعت به نزد تو می آیم. این پسری این مادر وقتی مادرش را کور گفت اشک از چشم پسر ریخت و آن حالت یک ساعت پس به سوی دوستش رفت که دوستش چشمانش پر از خون در زمین هوشش رفته است و او را می بردارد می گوید تو چی کار کردی؟ فقط از زبانش می گوید که من خواستم از سیمخاری زباری انمین باغ بابایم وارد شوم. انمین سیمخار هر دو چشمایم را کور کرد و از هوش به هوش می شود و او را سری کتف کرده به سوی بیمارخانه می برد و در بیمارخانه آنها را دکترها پدر و مادرش را فریاد می کنند و پدر و مادرش دیده آنها را چشمان پسرش کور شده است از هوش به هوش می شوند و آنها را طبیب می گوید که به این پسر چشم در کار، تا چشم نباشد او دیگر دنیا را نمی بیند. و مادر پدر را نگاه می کند و پدر مادر را. یگام کس نمی خواهد که چشمش را به پسر دهد. دلی سنگینی پدر و مادری ثروتمند را ببین که پسری خود را چشمشان را نمی دهند. و دوستش در آن حالت دلش سوخته می گوید که من راضی هستم که یک چشم خود را به همین دوستم هدیه کنم. آن حالت چشم این پسر را گرفته به دوستش می چسباند. بعد پس از چندین روزها که بیماری به هوش می آید و چشم خود را می کشاید که دنیا را می بیند و گشته به سوی دوستش نگاه می کند که دوستش در بر او چشمش بسته خواب است و پرسان می شود: دوستم
تو همه این واقعه را به من فهمان که این چی سرگذشت بود که امروز من از چشمانم محروم گشتم. و این پسر دوستش میگوید که همه واقعه را به تو نقل میکنم و تو خودت را به دست بگیر. میگوید که تو همین خیل وقتهایی بود که به باغ بابایت میرفتی، مرا فریاد کردی که 1 ساعت پس به نزد من شو و تو در حالتی از انما سیمخوار گذشتن، سیمخوار هر دو چشم تو را انما خیل کفاند و از هر دو چشمان تو محروم شدی و پدر و مادر تو نخواستند که چشمی به تو هدیه کنند و این جانب من که دوستی جانی تو بودم 1 چشم خود را بر تو هدیه کردم که تا اینکه اقلاً با هر دو چشمم نباشد با 1 چشم دوستی خود را ببینی، با 1 چشم دنیای هستی را ببینی. دوستم هیچ وقت دل خسته نباش، من در بری تو هستم. و این پسری ثروتمند از جایش خسته داد میزند و دوستی خود را در آغوش میگیرد و گریان و نالان میشود که ببین که من پسری ثروتمند امروز تو را در نظر نگرفته و تو را سنگ میزدم. امروز که تو چشم خود را به من هدیه کردی، من جانم را برای تو فدا میکنم. انا این است دوستان گرامی، دوستی دو نوجوان. هیچ وقت از دوستان دور مباشید.